زمینیه. چای تقسیم زمینیه. آبان نوشیدن. از این خیلی خوشتون میاد بچه‌ها. این چون الان فصلشه، ماهی فصلش خیلی خوشم میاد. سرش مثلا گوش داره. آبپز کنی یه آدم میشه خوش داره. از اشبر بهتره. من عشق ماهی سفید کله ماهی سفید. آره ماهی سفید که عالیه. ولی جمهور چیز دیگه. آره. اون هم خاطر بوداره. نه همشون. خوبه برسه سیده. عالیه. بهشون قشنگ. شاکری شورین داست؟ جانم؟ شورین؟ نه اینا به درد نمی‌خوره. سگ هم نمی‌خوره. باید آبپز کنی بعدم باشه. خیلی خوبه و خاطر حقوق بگیریم حالا. خدا بزرگه. مجید فقط سکن و یه تعدادش رو چیز کن. کبابی؟ کبابی جله. بله. یه ذره شو داداش کبابی. کبابی بسته؟ کبابی دیگه بزن. همش کبابی بزنم.